سلام. من ناهید هستم. کارشناس پرستاری دارم. سالها به عنوان پرستار و سرپرستار در بیمارستان کار کردم. قبل از هر چیزی بگم که ممنونم که کانال منو سابسکرایب میکنید و برای دوستانتون و والدین عزیز ارسال میکنید. موضوع امروزم توسط شما عزیزان درخواست شده. ممنونم که اگر موضوعی مورد نظرتون هست تو کامنت ها برای من بنویسید تا من بتونم در موردش ویدیو تهیه کنم. موضوع امروز ما در مورد آموزش مسائل جنسی به نوجوانان هست. میدونیم که هر پدر مادری موظفه این مسئولیت رو داره که به فرزند نوجوان خودش آموزش مسائل جنسی رو بده. میدونم کار سختیه، ولی با یه سری راهکارها و مطالعه و آگاهی این کار براش راحت تر میشه. قبل از هر چیزی پدر مادرای عزیز باید که اطلاعات لازم رو داشته باشن، مطالعه بکنن، آگاهی داشته باشن تا بتونن یک آموزش مفید رو به فرزندانشون در مورد مسائل جنسی بدن. اگر که با این شرایط بازم نتونستن، حس خجالت داشتن، شرمنده بودن، نتونستن به هر دلیلی، میتونن که از یک روانشناس کمک بگیرن و با یک خرید کتاب در زمینه آموزش مسائل جنسی به فرزندشون هدیه بدن تا بتونن که فرزندانشون در این زمینه اطلاعات لازم رو به دست بیاره. ولی به هیچ وجه فرزند نوجوانتون رو بدون آموزش رها نکنید. حالا بعضی از روانشناسا معتقدن که والد همجنس آموزش بده. بعضی از روانشناسا معتقدن که فرزند نوجوانتون میتونه انتخاب بکنه. این دیگه بستگی به شما داره. میتونه خودش انتخاب بکنه یا میتونه که مثلا فرزند پسر رو پدر، فرزند دختر رو مادر آموزش بده. و اینه که ما از چه سنی بخوایم مسائل جنسی آموزش بدیم به سری عوامل بستگی داره. به سن نوجوان، به کنجکاوی سوالاش، به فرهنگ خانواده و به اون اجتماعی که توی زندگی میکنیم بستگی داره. یعنی یک جواب یکسانی رو نداریم برای اینکه چه زمانی ما شروع کنیم، ولی باید آموزش ها از کودکی شروع بشه به صورت ساده تا ما بتونیم در دوران نوجوانی اون رو ادامه بدیم. مثلا در کودکی چه آموزشایی میتونیم بدیم؟ اینه که تفاوت اندام تناسلی دخترها و پسرها، تغییرات بدن و تغییرات هورمونی که تو سن بلوغ براشون اتفاق میفته، یا اینکه لمس مناسب و نامناسب، اینا رو از قبل بهشون آموزش دادیم به صورت ساده در دوران کودکی، ولی در دوران نوجوانی این آموزش متفاوته. یعنی ما باید بیشتر توضیح بدیم چون نوجوانمون دیگه به سن بلوغ نزدیک میشه و آگاهی بیشتری داره. مسائل جنسی چیزی نیست که ما ازش فرار کنیم. فرزند و نوجوان ما قطعا یه سری سوالا داره و میان میپرسه. پس ما چقدر خوبه که یه رابطه عاطفی صمیمی و یه اعتمادی بینمون باشه تا هر سوالی پیش میاد واسه نوجوانمون بیاد از والدین بپرسه. ما نکنیم از پرسیدن اون سوالا، چون دیدگاه نوجوانمون با دیدگاه ما متفاوته. و اگر نهش بکنیم و جواب سوالشو ندیم، میره از سایتای معتبر، میره از دوستاش میپرسه که مسلماً اینا به فرزند ما آسیب میزنه، چون فیلم آموزشی نیست، او یه صنعته. باید بهش آموزش بدیم که فیلم‌ها واقعی نیستن. رابطه جنسی واقعی با رابطه جنسی که در فیلم‌های پورن نشون داده میشه زمین تا آسمون فرق میکنه، متفاوته. یه سری راهکارها هست که ما اگر که اجرا بکنیم بهتر میتونیم که آموزش ها رو به فرزند نوجوانمون بدیم. اینه که ما اول که رابطه عاطفی داشته باشیم خیلی کمک میکنه، و اینکه ما منتظر یک فرصت مناسب نباشیم که حتما توی زمان باشه، توی مورد خاصی باشه، توی زمان خاصی باشه ما آموزش بدیم. نه، ما میتونیم از لحظات روزمره، از تیتر روزنامه، از یه برنامه تلویزیونی یه نقطه شروع عالی باشه. مثلا یه نقطه شروع عالی این که بگیم که نظر فرزندمون رو بپرسیم، نظر در این مورد این مسائل چیه؟ این میتونه آموزش باشه، شروع آموزش.
صریح و واضح صحبت بکنیم. قطعا فرزندمون باید از برقراری رابطه جنسی در سن پایین خطراتی که ممکنه پیش بیاد براش آگاه کنیم، مثل بارداری ناخواسته و همچنین بیماری‌های مقاربتی. رک و صریح صحبت بکنیم. واضح و شفاف صحبت بکنیم. نشینیم فرزندمون رو نصیحت بکنیم. حرفای خسته کننده بزنیم کسل بشه که دیگه حوصله نداشته باشه و آموزش ما گوش بده. مورد دیگه اینه که ما از نام‌های علمی و کتابی اندام‌های جنسی استفاده بکنیم و به فرزندمون یاد بدیم که آموزش دیدن در مورد اعضای بدن و دوست داشتن اعضای بدن احترام به خودمونه. ما وقتی که به فرزندمون قرار آموزش بدیم از قبل با شریک عاطفیمون با همسرمون یه صحبت میکنیم که چه چیزایی میخوایم آموزش بدیم. بهتره که این آموزش ها یک طیف وسیع از آموزش در مورد مثلا آناتومی بدن، نحوه تولید مثل انسان، پیشگیری از بارداری، بیماری‌های مقاربتی در این زمینه باشه، به صورت کلی آموزش بدیم. بین آموزش ها شاید فرزند ما یه سری سوالا براش پیش بیاد. اگر که جواب سوالا رو میدونیم که قطعا بهش جواب میدیم و اگر نمیدونیم دست و پامون رو گم نکنیم، خجالت نکشیم، چون ما که علامه دخل نیستیم. ازش مهلت میگیریم، بگیم که مثلا 2 روز دیگه، 4 روز دیگه من به شما جواب میدم. تحقیق میکنیم، مطالعه میکنیم، بعدا میریم بهش جواب میدیم. این آموزش‌ها باعث میشه که فرزند ما یه دیدگاه مثبتی نسبت به مسائل جنسی خودش پیدا بکنه و بتونه یک تصمیم گیری درستی در مورد مسائل زناشویی تصمیم گیری درستی داشته باشه. و همچنین خوبی این آموزش‌ها اینه که باعث میشه خطرات مثل بیماری‌های مقاربتی و بارداری‌های ناخواسته که ممکنه اتفاق بیفته فرزندمون آگاه باشه. موقع آموزش، قبل از شروع آموزش با این جمله شروع کنیم. فرزندم، حالا دخترم، پسرم، میدونی که من خیلی دوست دارم. و وظیفه هر پدر مادریه، یعنی مسئولیت به عهده هر پدر مادریه که درباره آینده تو یه سری آموزش‌ها بهت بده. چرا؟ چون در آینده بدن تو دچار تغییرات شگفت‌انگیز میشه. من میخوام این سری چیزا رو توضیح بدم درباره این مسائل به تو و بدونی که این اتفاقها در بدن تو تنها اتفاق نمیفته، همسن و سالانت هم همین اتفاق درشون میفته. و بدون یه چیز عادیه، نرماله و دختری که زمان پریوده ولی هیچ اطلاعاتی از پریودش نداره یه دفعه با دیدن خون پریودی مسلما دچار ترس میشه، دچار آسیب روحی میشه. پس ما قبل از که فرزندمون به سن نوجوانی برسه باید آموزش‌ها رو بدیم که آمادگی داشته باشه. و همچنین چیم بهتر اینه که یه کمی از مسائل بلوغ دخترها برای پسرها توضیح بدیم. یه کمی از مسائل بلوغ پسرها برای دخترها. که واسه هم درک متقابل میشه و هم یه آگاهی اطلاعاتی داشته باشن. شما قبلا توضیح دادیم که تفاوت‌های بین اندام تناسلی دخترها و پسرها هست. الان هم این تفاوت رو براشون یه مقداری توضیح بدیم. ما آموزش رو داریم. فرزندمون یه سری سوالا براش پیش اومد. مثلا یاد بگه که من از کجا بفهمم که آمادگی سکس دارم. ما دست و پامون رو گم نکنیم. رنگارمون نپره. استرس نگیریم. مسلط باشیم. چون دیدگاه اونا با دیدگاه ما فرق داره. قطعا این به عوامل مختلفی بستگی داره که اومده این سوالو پرسیده. مثلا اینکه تنهایی، حس کنجکاوی، حس فشار همسالا باعث شده که به رابطه جنسی سن پایین فکر کنه. ما در این مورد باید به فرزندمون صبور بودن رو یاد بدیم. تشویقش بکنیم که حتما این فعالیت ورزشی شرکت کنه. دعوتش کنیم به گوش دادن موسیقی و یک رابطه خوبی باش داشته باشیم. یکی بیاد بپرسه که اگر که همسن سال من دوستای من درخواست برقرار رابطه جنسی کردن چی؟
ما باید حتما بهشون یاد بدیم که رابطه جنسی که از روی به هیچ وجه به رابطه جنسی از روی ترس و تعهد فکر نکنه. این رابطه جنسی اجباری تجاوز محسوب میشه. چه با غریبه باشه چه با دوست. و اینکه آگاهشون بکنیم و یادشون بدیم که این از دوران کودکی ما قطعاً به فرزندمون یاد دادیم نه همیشه نه هست. و حتی آگاهشون بکنیم به این که اگر که مواد مخدر استفاده کنه، اگه الکل استفاده کنه، ممکنه که قدرت قضاوت و تصمیم گیریش مختل بشه و یک تجاوز اتفاق بیفته. والدین عزیز، آموزش مسائل جنسی به فرزند نوجوان سخته، ولی با این راهکارا مطمئناً ساده تر میشه. امیدوارم که همه ما بتونیم به راحتی و سادگی به فرزندان نوجوانمون آموزش بدیم که نخوان برن سراغ دیدن فیلم کور یا برن از همسن و سالاشون بپرسن که این راه نامناسب هست و آسیب میزنه. امیدوارم که مطالب امروز مورد توجه شما قرار گرفته باشه و تونسته باشم من مقداری از اون استرسی که شما والدین حین آموزش دارید رو کم کرده باشم. بازم ممنونم که کانال منو سابسکرایب میکنید و برای دوستان و آشنایتون میفرستید. با سپاس از شما و خدا نگهدار شما.